سلام دوستای گلم، خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه با من. توی این ویدیو قرار با هم دیگه یه چیز کیک مدرن درست بکنیم. برای این کار اول یه دونه کیک ساده درست میکنیم. سطح گنبدیشو میگیریم. به این صورت میتونیم کیکمون رو اینطوری رنگی بکنیم. به این صورت که توی مایه کیکمون یکی دو قطره رنگ ژله‌ای مورد نظر خودتون رو بریزین. من چون میخوام کیکمو با توت فرنگی دیزاین بکنم اینو صورتی کردم. حالا این قسمت لبه های کیکمون رو که تیره تر شده رو با یه چاقو کات میکنیم. برای درست کردن مایه پنیریمون 200 گرم پنیر ماسکارپونه داریم و 200 گرم خامه صبحانه. همه رو با هم دیگه ترکیب میکنیم. به این دلیل از پنیر ماسکارپونه استفاده میکنیم که پنیر ماسکارپونه همون پنیر خامه‌ایه منتها بدون نمک. وانیل رو هم به مخلوطمون اضافه میکنیم. حدوداً یه قاشق چای خوری بشه کافیه. حالا موادمون رو کاملا با هم دیگه ترکیب میکنیم. به مخلوط پنیر خامه‌ای و خامه صبحانمون 1 لیوان شیری که توش 1 قاشق غذاخوری پودر ژلاتین رو کاملا بنماری کردیم اضافه میکنیم. منتها در حین هم زدن این کار انجام میدیم. که مایه پنیریم خوش طعم‌تر بشه من یه دونه موز رو رنده کردم و به مخلوطم اضافه میکنم. حالا در حد مثلا چند قطره رنگ ژله‌ای قرمز یا صورتی به مخلوطمون اضافه میکنم. همونطوری که توی آموزش‌های قبلی بهتون یاد دادم یه دونه کیک رو میذارید وسط یه بشقاب، دورش 2 تا تلق و شیرازه رو به هم میچسبونین و قرار میدین. حالا برای این دسر باید یه میوه، حالا یا موز یا توت فرنگی، هر چی که دوست دارید، برای خوشگل‌تر شدنشه. میتونید همونطوری خالی هم درستش بکنید. برمی‌داریم حلقه حلقه میکنیم و دور تا دور این تلق قرار میدیم. حالا بچه‌ها لایه پنیریمون رو میریزیم روی این توت فرنگی‌ها و میذاریم داخل یخچال تا کاملا ببنده. فقط بچه‌ها من یه نکته بهتون بگم، قشنگ با قاشق صافش کنید، بیرونش رو نگاه کنید، هر جاش دیدید که مثلا اینجوریه قشنگ مرتبش کنید که وقتی که آماده میشه خوشگل بشه. به این صورت هر جاش دیدین هوا داره با یه قاشق قشنگ خوشگلش کنید. در آخرم که سطحش رو صاف کردین با یه دونه لیسک قشنگ این لبه هاشو تمیز کنید بچه‌ها که کارتون خوشگل بشه. اگرم لیسک نداشتین با یه دونه دستمال قشنگ تمیزش کنید. خب بچه بعد از اینکه لایه پنیریمون کاملا خودشو گرفت اینطوری تستش میکنیم دیگه، دست میزنیم باید کامل بسته باشه. خب بعد مجدد توت فرنگی میچینیم و یه بسته پودر ژله رنگی رو من با یه لیوان آب جوش به روش بنماری حل کردم و گذاشتم که خنک بشه، یعنی داغ نباشه که لایه زیری رو آب کنه. بعد خیلی آروم میریزین روی این لایه زیریتون.